السلام علیکم. امیدوارم تمام شما خوب باشین، جور باشین. امروز قد از ما باشین که ما چطور پخته مونم از این چیکن بیریانی قد ریدیمید مساله. خب بسم الله الرحمن الرحیم. کده اینجا استارت مونم. اینجا ما که است یک کپ چای خوری ما منیزی تیل انداز کدوم. بزینالی منیش کم گرم مساله اندازنم. خب اینالی ما کم اینیر میگیرم کم شور میدم. از بعد منیش که امو پیاز نشان دادم امو را که است ما منیزی انداز کنم. خب ما در اینجا که است یک دانه پیاز گرفتم. اینالی ما اینی را که است خوب صحیح چوب کده اینالی اینی انداز مونم. کده از خوب صحیح سرخ مونم و شما نشان میدم. اور اگر شما گرم مساله ثابت خوش ندارین میخواین ممکن دادن شما مایه بس گرم مساله پاودر شکسته قد مساله قاطع یک جایی که انداز میشه اون ممکن است یک قاشق چای خوری انداز کنمش. خب اینالی ما اینی میگیرم سرخ مونم تقریبا برای 2 تا 3 منیت کم میخوایم که کلرش چینج شه. از بعد منیزی سیر ادرک انداز مونم. اینالی ما امو سیر ادرک انداز کدوم منیشی یک قاشق از سیر مشده یک قاشق شکسته از ادرک مشده. اینالی اینیر کم زر میگیرم یک منت وری ایرم میم تا کم سرخ مونم. از بعد برای سرزی امو 1 کیلو چیکن را انداز مونم. اینالی ما چیکن انداز مونم منش. خب اینالی ما چیکن را انداز کردم. ایرم میگیرم کم زر سرخ مونم تا که کلر چیکن خوب صحیح چینج شونه یعنی سفید شونه. از بعد بس باقی مساله را انداز مونم. اما تر که میگردین کلری از گوشت چینج شده یعنی سفید شده. ما اینالی که یک قاشق روب اندازنم منش 2 دانه ټماټر اندازنم تا که کلر ترکاری بسیار خوبصورت باشه. اینالی ما انداز کدوم خوب صحیح ټماټر قد از میکس کدوم. اینال ما مساله انداز مونم که ریدیمید است. ما شان مساله پکیت ولا استعمال مونم. شما هر رقمش استعمال کدین اور میتنین. بس ما که است اینالی انداز نم چرکی ټماټر خوچی او داره. بس قد مساله که است ضرورت نموشه که منش او انداز کنم. اگر میگردین که کم خشک معلوم موشه بس یک قطره او انداز میتنین منشی. بزیر ما قد مساله خوب صحیح سرخ مونم به شما نشان میدم. اینالی ما که است خوب صحیح اینالی ټماټر قدی گوشت خوب صحیح سرخ کدوم که روغن چپال آماده بود. بس ما اینال در اینجا که است 3 قاشق از چاول خوری ولا ما منیزی ملایی انداز کدوم. از ما ملایم گفته میتونی بالایم گفته میتونی. ما شیر گرفتم. بس شما میتونین هر رقم ملایی دگیرشون بودک بس برایش بگیرین. بس ما منیزی نال انداز کدوم اینر خوب صحیح سرخ مونم. بس پلته دیگه را خوب کاملم دادم میلم تا که خوب صحیح پخته شونه قچی لوکس چه خوب شمایه اون مزه شیم. اما تر که میگردین کلرش خوشنما آماده یه خاطر رو بسته. بس اور ټماټر آرام که است خوب صحیح سرخ شده بود. بس امزو خاطر نال روغن دایره چرکی ملای خودچی ام چرب تو است. بس ضرور نبود که مو کلو انداز مکدی. اگر مهمانی ولا است بس روغن چی کم زیاد باشد کم خوب معلوم شد تریشی. بس اینالی ما در این موقع مایر که است دانه زیربند مونم دانه دیگر را اور دادم میلم کم زری پخته شونه اور گوشت آرام چه کدوم کم زر منده بود مغز منده بود. بس اینالی منیش آو انداز نمونم میترن میلم. بس بار بس مایم هر 2 منت بعد 3 منت بعد ما ایره چک مونم که دیگ کنچیر نکره. امیدوارم ویدیو از ما خوش آمده شد. ضرور لایک کن، سابسکرایب کن، قد دوستا و عزیزای ضرور شیر کن. ملاقات میشه قد یک نیو ولاگ.